سلام دوستان. امروز میخوام بازم راجع به این نژاد سگ صحبت کنم و البته ناگفته نمونه هر چقدر راجع به این نژاد و فرهنگ سازی در مورد این نژاد با مردم ایران صحبت کنیم، حتی مردم کل خاورمیانه صحبت کنیم، بازم کمه، چون هر روز شاهد ظلم بیشتریم. اول از همه اینو بگم، بعد راجبش بیشتر صحبت میکنیم. جای این نژاد در ایران و خاورمیانه نیست دوستان عزیز. این نژاد اینقدر حجم چربی زیر موش و موهاش زیادن که فقط ساخته شده برای مناطق سردسیر، نه مناطقی مثل ایران و کشورهایی مثل ایران جز کشورهای گرمسیر حساب میشه. حالا شمال ایران یه 2-3 تا استان هستن که 5-6 ماهش سرده، ولی باز کل کشور ایران جز مناطق گرمسیر محسوب میشه. خاورمیانه هم که خب دیگه همه میشناسیم. این نژاد سگ در اینجا فقط آسیب میبینه. فریب یک سری طوله‌کش و سگ فروش نخورید که برمیگردن بهتون میگن این نژادها چون به مرور زمان در همین کشور در این آب و هوا تکثیر شدن، به دنیا آمدن، سیستم بدنیشون با اینجا عادت کرده. نه، اصلا چنین چیزی صحت نداره. اینا همون موه، همون چربیه، همون سیستم بدنیه، همون هوش و همون هیکلی که در کشورهایی مثل روسیه و کشورهای اسکاندیناوی دارن، اینا همونان. متاسفانه جرم اینا زیباییشونه. چون چشمای خوشگلی دارن، مردم دوست دارن داشته باشن. والا به خدا این جز ظلم و برگشت آه و نفرین و نالش به زندگی خودتون چیزی دیگری عاید شما و این حیوانات نمیشه. دوستان من، عزیزان من، هموطنان من، همسایگان، مردمی که در کشور همسایه زندگی میکنید، این نژاد جاش در ایران نیست. حالا میرسیم به داستان این حیوان خدا. این آسکی یا مالاموت زیبا یک سرپرستی داشته. حالا چند تا دست قبل از اون چرخیده خدا میدونه، ولی اینطور که ما میدونیم، اینطور که داستانش به گوش ما رسیده و اینطوری که اون دوستی که نجاتش داد در اون شرایطی که پیداش کرد برای ما تعریف کرد، داستان از این قراره. استان قزوین، شهر علموت که اونجا هم اتفاقا بیابانیه، حالا یکم مناطق کوهیناش بیشتره. در استان قزوین شهر علموت اینو پیدا کردن و در اونجا گراز زیاد داره. گرازها به این حمله کردن که بالای سرش کاملا مشخص جای دندان گراز اینا هست. خب این حیوانی نیستش که تکی بتونه از خودش دفاع کنه. اینا اکثرا گروهی زندگی میکنن. گرازا بهش حمله کردن، داغون اینو پیدا کردن. حالا خدا رو شکر زنده نگهش داشتن، یا تونسته فرار کنه یا حالا بالاخره یه اتفاقی افتاده بالاخره زنده مونده. اینو پیدا کردن، نجاتش دادن. یه مدت نگه داشتن، دیدن ای داد بیداد، ما هم نمیتونیم نگهش داریم. خدا رو شکر در سایت ما اینو گذاشتن برای واگذاری و باز خدا رو شکر یک دوست عزیزی از یکی از کشورهای اسکاندیناوی به نام دانمارک اینو سرپرستیشو پذیرفت. حتی اون مدتی که قرار بود کاراش انجام بشه، کارهای مجوزاش انجام بشه، مهاجرت بکنه به دانمارک و دوستمون نتونست نگه داره، چون فعالیت اینا زیاده، چون اینا نمیتونن در منطقه گرمی مثل کرج زندگی بکنن، چون از قم که نجاتش دادن آوردن کرج. میخوام اینو بگم، شما فکر میکنید حالا این دوست عزیز ما دمش گرم اینو درک کرد، این بچه رو تونست درک بکنه، بفهمتش که آقا این بچه اکتیوه، اینو آورد پیش ما، سپورت به ما. خب حالا ما در یک فضای بهتری ازش نگهداری میکنیم، میتونه حرکت کنه، فعالیت داشته باشه، حداقل یکم اون انرژیش خالی بشه، ولی باز اینجا هم داره اذیت میشه. حالا ما دنبال مسافریم که به امید خدا هر چه زودتر بره پیش خانواده‌اش. ولی اینو میخوام باز براتون تکرار بکنم دوستان عزیز، چطور به چه زبانی در این چند سال به شما گفتم که متوجه نشدید و به چه زبانی به شما بگم که متوجه بشید. به خدا این نژادها واسه این مناطق نیستن و باز تکرار میکنم، فریب این سگ فروشا، طوله‌کشا رو نخورید. اونا به دروغ میان به شما میگن که این نژادها به مرور زمان در اینجا بدنشون عادت کرده و میتونن زندگی کنن. این یک. دو، من میگم به فرض حالا آوردین، حالا آگاهی نداشتید، فریب خوردید، آوردید این سگو، الان دارید در خونتون یا در باغتون یا در حال باغتون داره زندگی میکنه. بعد از اون فریب دوستان و آشنایان یا همون سگ فروشا رو نخورید که بهتون مثلا یک هاسکی یا مالاموت نر یا ماده فروختن، حالا این سگ بزرگ شده، بهتون میگن که بیایید از این طوله کشی کنید، جفت بندازید، بچه به دنیا بیارم، ما بچه ها رو براتون میفروشیم. حالا که یه اشتباه کردید، پس خواهشاً اشتباه دومو نکنید. آخه این چه کاریه؟ شما خودتون منطقه زندگیتون مناسب نگهداری
این سگ نیست. خودتون شرایط زندگیتون، خونتون، حیاتتون، از لحاظ مالی، از لحاظ جسمی توانایی هر روز پیاده روی این بچه رو ندارید، بعد میخواید برید اینو جفت اندازی 7 تا بچه هم اینا بیارن که به خیال این که مثلا دونه ای اینو فلان قیمت بفروشید که بتونید یه پولی از دست بیارید، به دست بیارید، چه فایده ای داره؟ شما در واقع بجز آو ناله و نفرین این سگ 7 تا نفرین ناله دیگه هم به تن میخرید. چطور؟ اینو بهتون میگم. شما ببینید. بله دریا کار داری؟ دریا میخوای بیا اینجا؟ اشکال نداره بیاد، اشکال نداره قربونه، بیا. میخوای بیا هر موقع دوست داری بیا. دریا کوچولی صدای ما رو شنیده، دیده اینجایی، گفته منم بیام. بعد یادش اومده که به لباسش بستنی مالیده. چه حساسه. گفته من نمیام. دریا دوست دسکی اینجا وایسا دوستان تو رو ببینن. یه سلام میکنی به دوستا؟ نمیگی؟ چرا؟ به دوربین بگو سلام. اذیتش نکن باشه. آفرین. من نازش. بس من حرف بزن، تو ناز کنی من حرف بزنم، تو ناز کنی باش. چرا گفتم شما بجز آو ناله این سگ جان چی میخوای؟ ماما میخوای بری؟ آره میخوای سنگ بیارم اینجا بشینی با هم دیگه؟ بشینی اینجا مثل من؟ میخوای بری؟ باش برو در بازه، مامان اونا اونجاست. اومد فقط نازش کنه بره. باشه خداحافظ. موضوع از این قراره، عین واقعیته. بعضی موقع بعضی چیزا رو نمیشه به صورت بگم که این درخته، بله تنه درخت، بگم 2 به علاوه 2 میشه 4، بله میشه. ولی بعضی چیزا عرفانیه، به معنویت ربط داره، به انسانیت ربط داره. حتما یک سریا اونو تجربه کردند یا دیگران دیدند و تجربیات اونا رو دیدن و دیدن چه اتفاقی پشمند اون کاراشون افتاده که دارن با شما تعریف میکنن. حتما خودتون نرید تجربهش کنید و بعد بگید ای داد بیداد اون فردی که اون حرفو میزد درست بود، من چرا این کارو کردم. پس گوش کنید، این اشتباه رو تکرار نکنید. ببینید دوستان عزیز، داستان از این قراره. شما میرید یک سگ نر و ماده رو جفت میاندازید، به خواسته شما اونا جفتگیری میکنن، 7 تا بچه به دنیا میارن. این 7 تا بچه رو شما نهایتا میگید که من یه دونه، و خیلی به خودتون فشار بیارید بگید من 2 تا رو میتونم نگه دارم. اوکی؟ اون 5-6 تای مابقی رو به هر دوست و فامیل و آشنایی که از روی هوس و از روی نگاه، چون شما رو دیدن و دیدن که شما سگ داشتی، اونا هم هوس کردن که سگ داشته باشن، درخواست میکنن از شما که حتما اگر سگ تو بچه آورد من میخوام. حالا چه بخواد از شما بخره یا شما بخواید به صورت رایگان بهش بدید. هیچ کس، اگر ما این فرض رو در نظر میگیریم که شما بهترین فرد برای نگهداری یک سگ هستید، ولی در ادامه مطمئن باشید هیچ کس مثل شما دیگه نمیتونه از اون سگا نگهداری کنه. 2. آیا شما پیش بینی کردید یا 100% مطمئنید که اون افرادم حداقل، نمیگم حد اکثر، میگم حداقل میتونن 15 سال از این موجود زنده ای که 20-25 سال عمر میکنه بهش میدی، آیا میتونه ازش نگهداری کنه به نحو احسن؟ آیا اون فرد بعد از یک مدت پشیمون نمیشه، نمیده به یکی دیگه، بعد اون بده یکی دیگه، مثل خیلی از سگ‌هایی که ما نجات میدیم و 10 تا دست چرخیدن، 15 تا دست چرخیدن، اصلا معلوم نیست سرنوشتش چی میخواد بشه. شما شاید تا نفر دومو ببینید، بعد از اون میتونید ببینید. خب حالا در این مراحل، در این سالها، در این ماها، هر بلایی، هر اتفاقی سر اون طول سگ که الان تبدیل شده به یه سگ بزرگ بیفته، اولین نفر آو نالش برمیگرده به شما. چرا؟ چون به خواست شما اون سگ به وجود اومده. درسته اون سگا جفتگیری کردن و اون سگ ماده اونو به دنیا آورده، ولی به خواست شما بوده. اینا به صورت غریزی جفتگیری میکنن، ولی شما از عمد اینا رو به هم نزدیک کردید که جفت بخورن، بچه به دنیا بیارن، شما بفروشید، کسب درآمد کنید، یا حالا به خاطر خودشیرینی به صورت رایگان بدید به دوستی، رفیقی، فامیلی، آشنایی. مقصر اصلی شمایید. بس هر خدایی نکرده هر اتفاق ناگواری در طی زندگی اون سگ براش بیفته، مقصر اصلی شمایید. مگه نیستن بین این بچه‌هایی که ما نجات میدیم، مگه نیستن سگایی که نتونستن مردم نگهداری کنن ازشون، کسایی که دستشون بوده نتونستن نگهداری کنن، بعد از یک مدت بردن تو یک روستایی دست یه فامیلشون
فامیل دور، اون سری هم واسهتون تعریف کردم. اون طرف هم واسش اهمیتی نداشت، رو در واسی گیر کرد، رو در وایسی گیر کرد، به شما گفت باشه بیار بزن اینجا. گذاشتی تو حیاط خونش. در اون خونه اماکن بود، قمار بازی میکردن، افراد ناجور رفت آمد میکردن. یک روز یک نفر از اون افراد انگاری در قمار باخته بود، یا عصبی بود یا خمار بود، با لگد میزنه به پهلوی اون حیوان و اون حیوان استخون پهلوش میشکنه و نزدیک قلبش میره. اون دوستمون نجات داد، ما خودمون رفتیم بالا سرش، فیلمش هست. اون سری هم همین تازگی هم واسهتون تعریف کردم. این یه مورده. تو هر روستایی شما برید پر از این سگاست که میریم با اون فرد صحبت میکنیم، میگه فامیلم آورده اینجا گذاشته. چرا؟ چون فامیلش در شهر زندگی میکرد، از روی هوس رفته یه سگ آورده، بعد از یه مدت نتونسته سگ رو نگهداری کنه، آورده داده دست فامیلاش. وای چه کاریه؟ خب کی مقصره؟ اون سگ فروش اولین نفر. سلام دوباره اومدی؟ سلام. قربونت برم. من ناز کردم. بیا اینجا واسه یه عکس بگیریم بعد برو. بیا اینجا واسه. بیا هر موقع خودت اومدی بعد برید بین روستاتون، شهرتون، اطرافیانتون، آشناهانتون، هر کسی که میشناسید به عنوان شغل یا شغل دوم کارش سگ فروشی، تولید مثل سگ و سگ فروشی. برید ببینید کدومشون آرامش دارن، زندگیشون آرامش داره، میزونه، مشکلات عجیب غریب نداره، مشکلات حل نشدنی نداره. همشون یه جوری گرفتارن، همشون اسیر زندگی هن. هیچ کدومشون آرامش ندارن. یکی این دسته که طول کشی میکنن و حیواناتو به خواسته خودشون به وجود میارن و میفروشن، از مادر جدا میکنن، میرن میفروشن. دومین دسته متاسفانه شکارچیانن. بدترین مرگها رو شکارچیان دارن. من این همه سین کردم تا به امروز ندیدم یک فرد شکارچی، کسی که میره پرنده ها رو، حیوانات رو در جنگل اینا با تفنگ میکشه، یک نفر ندیدم مرگ خوبی داشته باشه، زندگی آرومی داشته باشه. همشون، هر کسی دیدم الان دارم میگم خدمتتون، یکی یکی اون افراد داره از جلوی مغزم داره راه میره، میبینمشون. یکیشون مرگ درست حسابی نداشته، یکیشون تو زندگیشون آرامش نداره، جریان نداشته. بدترین کار دنیا شکارچی بودنه. چرا؟ چون شما از روی نیاز نمیرید اون حیوانات شکار بکنید، از روی طمع، از روی سرگرمی، از روی حرص، از روی بیرحمی میرید اون حیوانات شکار میکنید، در صورتی که هیچ نیازی نداشتید اون گوزن رو بکشید، اون روحوار رو بکشید، اون پرنده رو بزنید، اون ماهی رو بگیرید. هیچ نیازی ندارید. از روی تفریح میرید، از روی سرگرمی میرید. طبیعت هم داره میبینه، طبیعت هم تاوانشو میگیره از شما. طبیعت قاضی خوبیه، قاضی بیرحمی هم هست در واقع. دمش گرم، بیرحمیش هم قشنگه، چون میدونه داره چیکار میکنه. هر کاری هم بکنید جریمهشو باید بدید، هر کاری بکنید باید تاوانشو بدید. و سگ فروشا برید ببینید، اصلا حرف منو بیخیال، برید ببینید دوستان عزیز. پس نکنید این کارو. یک، این نژادها رو نیارید، خواهش میکنم ازتون، اینا جاشون اینجا نیست. دو، نخرید. سه، حالا آوردید، چند سال دارید، دوستش دارید، باهاش دارید زندگی میکنید، ازتون خواهش میکنم تعدادشون رو بیشتر نکنید. من دارم میبینم اینا چقدر دارن آسیب میبینن. من میبینم که در طول سال در مناطق جنوب ایران چقدر سگ هاسکی به خاطر گرمازدگی میمیره ولی صداش در نمیاد، دکترها اعلام نمیکنن. آقا خانوم، توی اهواز، تو استان خوزستان، توی اهواز، بذار یه مثال واقعی بهتون میگم، طرف ازش خوبه، بچهش لج میاره میگه من هاسکی میخوام، چشم آبی، خدا شاهده، میره میخره، بعد 3 ماه 2 ماه ایام تابستون، گرمترین فصل سال، میره میخره، بعد بچهش خسته میشه ازش، میندازه کنار حیاط، حیوان خدا از گرما زده میشه، میمیره با بدترین درد. تمام. انگاری یه سری هم هستن میرن جوجه رنگی میخرن تو این تابستونا واسه بچه‌هاشون. اصلا من نمیدونم چرا موجود زنده رو به عنوان اسباب بازی برای بچه‌شون میخرن. چه دلیلی داره؟ آقا این همه اسباب بازی در دنیا وجود داره، چرا موجود زنده رو میخرید؟ شما با همون کارتون بدترین تربیت رو دارید رو بچه‌تون پیاده میکنید. اون بچه بزرگ بشه انسان نیست، اون بچه بزرگ بشه اصلا نمیدونه مسئولیت چیه، نمیدونه مهربانی چیه، هیچ چی نمیدونه. چرا؟ چون از پدر مادرش دیده که آقا موجود زنده مثل یک کالاه، مثل عروسک اسباب بازی، مثل ماشینه که اگر بعد از یه مدت ازش خسته شدی باید ولش کنی، باید بندازی کنار بره بمیره. شما در واقع یک انسان بیرحم و ظالم رو دارید پرورش میدید. گربه دیده چنین عکس العملی پیاده کرده. بشین پسر، اینجا با گربه ها نباید کاری داشته باشی، اینجا گربه ها همه با ما دوستن. پسر
آخه سر ولش کن. گربه سلام، گربه رو بگیر، گربه رو بگیر. میبینی؟ چیکار داری به اون گربه؟ اون گربه هم تازه حواسش همه. ببین اینا همدیگه چشمای همو میشناسن. اگه یه سگ دیگه بود اون اونقدر نمیترسید و تعجب نمیکرد. اونم از چشم این فهمیده که این قرار من اذیت کنه، اونم حالت استرس وایساده، الان رفته پشت گلا پنهان شده با یه چشم داره نگاه میکنه. اوخه بریم یکم داخل، همیته آروم آروم بریم به سمت داخل، اون گربه استرس نگیره. بعد یه چیز دیگه، خیلی ها فکر میکنن که اگر ما موهای اینا رو کوتاه بکنیم در گرما تاثیر داره. واسه بیا این ور اون ور نوره، فکر میکنن که مثلا اینا خنک میشن. نه، اصل جای بدنشون که باعث گرما میشه، باعث این میشه که اینا احساس گرما کنن، اون چربی زیر پوستشونه. درسته حجم موهاشون خیلی زیاده، به قول ما پرپشته، بله، ولی با کوتاه کردن مو هیچ تأثیری نداره که شما جلوی گرمازدگیشو بگیرید. نه، اصلا شما کل موهاشو بزنید، اون چربی های زیر پوسته که باعث میشه اینا احساس گرما کنن. حالا قربون شما، اصلا کلا سیستم بدنی اینا به این صورته. سیستم بدنیشون اینطوری که آقا واسه مناطق سردسیر ساخته شده، تمام، مثل خرس قطبی واسه قطبه، واسه جای سرده، اینا هم واسه جای سردسیرن، تمام شد رفت. مثل یه سری حیونا که واسه جای گرمسیرن دیگه. دو تا چهار تا یه چیز مشخص و آشکاریه. چه اصراریه که من بیام یه درختی رو که مثلا مثل نخله، مثل خرما که واسه مناطق گرم سیره، من بیام اینجا بکارم. بله میکارم، ولی خرما نمیده، هیچ فایده ای نداره. الکی انگاری یه شاخه رو یه جا زدی، هیچ فایده ای نداره. در اون مناطق گرم سیره که میوه میده، محصول میده. اون درخت، اون گیاه، اون حیوان، هر منطقی حیوانات و گیاهان مخصوص خودشو داره. این دیگه آخه یه چیز ساده ایه. اینو دوران ابتدایی به هممون یاد دادن. چرا بعضیا اینقدر خودخواهن، نمیخوان بپذیرن که آقا این حیوان نه با اونا فرق میکنه. همون افراد پذیرفتن که خرما واسه مناطق گرمسیره، ولی اینو نمیپذیرن که هاسکی واسه مناطق سردسیره. چرا؟ چون خودخواهن، چون این زیبایی انسان خودخواه رو فریب میده و نمیشنوه دیگه، اصلا نمیشنوه، میگه من اینو میخوام. آقا قرار بر این نیستش که تو چون پول داری باید به حیوانات دیگه آسیب برسونی. بی خود، اصلا منم نگم طبیعت ازت میگیره. این شعور میخواد. اصلا بعضی موقع چیزا یادم میاد باز دارم عصبانی میشم. شعور ندارید. تا طبیعت بهتون کمی پول میده سریع هار میشید، سریع میخواید سوء استفاده کنید. ربطی نداره، از پول جور دیگه استفاده کن، از پول جور دیگه لذت ببر. چرا میخوای با اون پولی که حالا قسمت بوده، طبیعت بهت داده، خداوند بهت داده، چرا داری سوء استفاده میکنی؟ چرا باعث آزار و اذیت بقیه موجودات دنیا میشی؟ خودخواه. حالا یه چیز دیگه داخل، صدای ماشین اینجا نمیذاره، بذار اینو بهت بگم. یه چیزی گفتم، یه چیزی یادم اومد. حکایت یه سری از این افرادی که تازه به یه پولی رسیدن، حالا یه اتفاقی افتاده، یه پولی رو به دست آوردن، داخل شهر زندگی میکردند و دوباره میخوان برگردن داخل روستا، ولی این بار میخوان داخل روستا یه خونه ویلایی داشته باشن که مثلا تعطیلات برن اونجا. تعطیلات هم بزن، اینو بزنم اینجا بشینم. تعطیلات برن اونجا. خب چیکار میکنن این افرادی که کمبود دارن، عقده دارن؟ این واقعیتیه، ممکنه خیلی هم ناراحت شید، ولی گوش بدید، این عین واقعیته. خیلی ها از روی عقده اولین کاری که میکنن بعد از خرید زمین و ساخت ویلا، درست کردن استخره. بعد از اون چیه؟ آوردن یک سگ ژرمن شپرد یا هاسکی یا دوبرمن یا روتوایلر. از این چهارتا خارج نیست.
این اوج یک فرد عقده‌ایه که یعنی تو عقده‌تو با اونا میخوای برطرف کنی. آقا من یک فرد عقده‌ایم، هفته یک بار میخوام برم، اونم تازه ممکن خیلی تاریخ‌ها رو نرید، هوا سرد باشه، بارونی باشه، اصلا خیلی گرم باشه، یا اصلا این تعطیلی من کار دارم جای دیگه میخوام برم، میرن ویلا میسازن، استخر میسازن، بعد یه سگ میارن میذارن تو خونه که چی؟ که اگر دوستی، فامیلی، آشنایی باشون رفت تو ویلاش پوز بده، بگه نگاه کنید من سگ دارم. چه سگی؟ ژرمن شپرد، چه سگی؟ هاسکی، چه سگی؟ دوبرمن، روتوایلر. با اون پوز بدن، عقدهشون برطرف بشه. یه 10 دقیقه یه رو اون دوستشون، آشناش راجع به اون نژاد باهاش صحبت بکنه، اون بگه به به آفرین عجب نژادی، چه چیزایی یاد گرفته، چی میدونی، کجاییه، مثلا اسم 4 تا کشورم به کار ببره، بگه پدرش اینجاییه، مادرش اونجاییه، عقدهش برطرف بشه. این به این بگه به اون احساس پولدار بودن بهش دست بده، احساس برتری بهش دست بده با یه موجود زنده. این چه فرقی داره با برده داری؟ چه فرقی داره؟ دوران قدیم هم طرف برده های قوی کل داشت، با اونا پوز میداد. الان هم شما میخواید یه سگ مثلا نژادهای مختلف داشته باشی، با اون پوز بدی. این متاسفانه یکی دیگه از گرفتاریایی که ما داریم و داریم میبینیم. ببینید من دارم راجع به کار خودم، راجع به چیزی که عمرمو گذاشتم در اون راه دارم صحبت میکنم. سلام بابا جان، سلام دخترم، از این ور اومدی؟ قربونت برم. بابا رو یه موس محکم بده. مرسی. او میخون افتاد سنم روشنه. آره قربونت برم من. مرسی مهربان، مرسی. قربونت برم. نه اینجا وایسی با عموی عکس بگیره، اینجا بشین بابایی وایس، اینجا بشین، اینجا اینجا سایز اینوری اینجا بشین. عمو وایس، عمو عکس بگیرم. عمو تری خوبه، عمو تری بیا. مامان حاضره. وایس اونجا دوربین نگاه کن. مرسی. آره من دارم راجع به کار و زندگیم صحبت میکنم، راجع به شغل دیگری صحبت نمیکنم. چیه؟ که ما این مسائل دیدیم، این اتفاقات دیدیم که کلی سگ با نژادهای مختلف در ویلاهایی که هیچ کس سکونت نداره زندگی میکنن. هفته یک بار میرن واسش به خیال خودشون کلی غذا میریزن که این در این یک هفته اون سیر بشه، یا به یک نفر از اهالی اون محل یه پولی میدن، میگن آقا ما نیستیم تا هر روز واسه این سگ غذا ببر. به خداوندی خدا قسم میخورم خیلی از اون افراد بومیه هم اونجا اون پولو میگیرن ولی غذا نمیبرن با اون سگ. من اینو دیدم، شنیدم و دیدم، به جون عزیزم دارم قسم میخورم. اینم حتی دیدم. ببین اون دیگه چقدر پس فطرته، که صاحب ویلا به اون فرد بومی پول میده، میگه آقا در روزهایی که من نیستم تو برو به سگمون غذا بده. اون پولو خرج میکنه ولی به سگ غذا نمیده، یا غذای مثلا فاسد میخره یا یه چیز دیگه میخره که یه مقدار از اون پول واسش بمونه. حالا بجز اون پوله داره دستمزدم میگیره ولی باز نمیبره. به همین دلیل خیلیا میان از ما میان از ما غذای خشک میخرن که اون فرد بومیه یا اون کارگری که در اون خونه زندگی میکنه اون غذا رو ندزده یا بده به اون حیوان بخوره. همین خدا شاید این غذاها شاهدن، بچه‌ها شاهدن که خیلیا به همین دلیل میان پیش ما غذای خشک میخرن که اون طرف اون پولو یا اون مرغی که بهش میدن رو ندزده. ببینید چه کسانی رو ما میبینیم، چه افرادی رو میبینیم. فکر مردم چقدر شیطانیه. در نهایت بچرخی در نهایت همه این ظلم ها، همه این کمکاری ها، بدبختی ها میخوره به اینا در نهایت آسیب میبینن. ما به چنین مردمی روبرو هستیم. بس حق داریم که هر روز بیایم صحبت کنیم، هر روز فرهنگ سازی کنیم، با امید روزی که ما دیگه شاهد چنین تصاویری و ظلم‌هایی نباشیم. من از صمیم قلبم آرزو میکنم به امید پیروزی نور بر تاریکی قلب‌های هممون و به امید روزهای خوب برای همه موجودات دنیا. امیدوارم که به هر طریقی که حالا دارم صحبت میکنم تونسته باشم به چندین نفر اینو بفهمونم، برسونم که این کار اشتباهه، این کار درسته. من دارم راجع به شغل دیگری صحبت نمی کنم، حرفه دیگری صحبت نمی کنم، راجع به حرفه‌ای صحبت می کنم
که عمرمون در این راه گذاشتم و تک تک حرفها و پیشنهادهایی که به شما میدم همه رو تجربی کسب کردم، لمس کردم، دیدم، تک تک این ظلم ها و نامهربانی ها رو دیدم و الان دارم میگم خدمتتون. امیدوارم هممون به راه راست هدایت بشیم به امید خدا. دوستان عزیز، خواهشاً اگر قصد سفر به کشورهای اروپایی مثل آلمان، پاریس، دانمارک، نروژ و اتریش رو دارید، ممنون میشم از طریق ایمیل یا همینجا کامنت به ما اطلاع بدید که چندین بچه که منتظرم به خانواده هاشون بپیوندن خوشبخت بشن به امید خدا. امیدوارم که تا آخر فیلمم دیده باشید و امیدوارم که، حالا باز تکراری میگم، امیدوارم که تبلیغاتی هم که داخل فیلم میاد و با حوصله ببینید، لایک کنید و برای دیگران هم بفرستید که فیلم های ما بین مردم بیشتری پخش بشه به امید خدا. قربون محبتتون و باز میگم به امید روزهای خوب برای همه موجودات دنیا. مخلصیم. قربون شما.